ساعت 2 بامداد 5 آبان 1403 جنگنده های F-16, F-15 و F-35 از سه پایگاه رامات دیوی، هاتزیم و رامون عملیات خودشون رو شروع کردند. تعداد جنگنده ها 100 فروند اعلام شده ولی هنوز تایید نشده. جنگنده های F-16 تو این عملیات مأموریت پشتیبانی رو به عهده داشتند. آمریکا هم تو این حمله پشتیبانی گسترده‌ای داشته. از پهپادهای جاسوسی و تانکرهای سوخت‌رسان گرفته تا تلاش برای کور کردن رادارها و ماهواره‌های ایران توسط پایگاه‌های ایالات متحده تو کشورهای حاشیه خلیج فارس. جنگنده های اسرائیلی بعد از چند دقیقه پرواز اول حریم هوایی سوریه رو نقض کردند و بعد وارد عراق شدند. تو عراق بدون اینکه به مرزهای ایران نزدیک بشن اقدام به شلیک موشک‌های بلو اسپارو، راکس و ایر لورا کردند. موشک‌های راکس میتونن بعد از جابجایی هم هدف رو دنبال کنن و حتی به عمق هدف نفوذ کرده و بعد منفجر بشن. موشک ایر لورا هم دور برده و سر جنگیش مجهز به GPS که در برابر جمینگ و حملات سایبری مقاومه. اهداف اسرائیل تو سه موج و در 4 شهر تهران، ایلام، خوزستان و شاهرود مورد حمله قرار گرفتند. موج اول به سایت موشکی ایلام، تاسیسات راداری خوزستان و پدافند هوایی حمله کرد. موج دوم پایگاه موشکی و پایگاه پارچین رو هدف گرفت و موج سوم هم صنایع تولید موشک رو مورد حمله قرار داد. نحوه هدف قرار گرفتن تاسیسات شاهرود هنوز مشخص نیست، اما موشک‌های استفاده شده از غرب کشور به برد کافی برای رسیدن به شاهرود برخوردار بودند. تو تهران هم عوامل نفوذی با کوادکوپترهایی وارد عمل شدند که توسط توپ‌های پدافندی منهدم شدند. ایران چه عکس العملی نشون داد؟ جنگنده‌های میگ 29، F-14 و F-4 برای مقابله با ورود احتمالی جنگنده‌های دشمن به پرواز در آمدند. سیستم‌های راداری مثل معراج 4 این تحرکات را تشخیص دادند و پدافندهایی مثل 15 خرداد و باور 373 هم تو این حمله فعال شدند و عملکرد فوق‌العاده‌ای داشتند. در مجموع 84 موشک از طرف جنگنده‌ها شلیک شده که حدود 70 تا 78 تا از اونها توسط پدافند رهگیری شده و باقی به هدف اصابت کردند. 68 موشک هم بیرون از مرزها و تو خاک عراق منهدم شده. از 9 موشکی که به سمت تهران شلیک شده، 6 تا رهگیری و یکی هم به هدف نرسیده.